سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان. این کاری که مشاهده میکنید با چوب گردو برش و تراش خورده جاودیه که به سفارش مشتری عزیزمون داخلشون رزین کار میشه. رزین هم در رنگ‌های مختلفه که بستگی به سلیقه مشتری و خود شما داره. البته برای کار رزین شما باید یه سری نکات رو رعایت کنید، از دستکش و ماسک استفاده کنید تا به سلامتی خودتون آسیبی وارد نکنید. توی رزین ریختن باید کمی صبر و حوصله داشته باشید، چون مدت زمانی که رزین قرار خشک بشه بین 12 ساعت تا 24 ساعت طول میکشه. ما از رنگ‌های مختلف توی رزین استفاده میکنیم که جلوه زیباتری به کار میده و خیلی کار جذابتر میشه. البته این کار توسط یکی از کارآموزان عزیزمون انجام میشه. بعد از اینکه رزین رو ریختیم هواگیری میشه با حرارت و حبابای داخلش گرفته میشه تا کار تمیزتر بشه و وقتی هواگیری شد این کارها صیقلی میشن و روغن میخورن و پرداخت میشن و آماده تحویل میشن.